خب شب شما بخیر آقای امینی. سلامت باشید، شب شما بخیر باشه. نمیدونم صدای منو دارید واضح یا نه. صدای شما عالی، درجه یک. خب من در فقط خدمت توضیح شما بدم هستیم. که چرا اصلا ما این لایو گذاشتیم. من خودم امروز شخصا اصلا از صبح اخبارم اونقدر دنبال نکردم، در تظاهرات حمایت از فلسطین بودم در لندن، ولی خب روز مهمیه و ثبت نام ها یه دفعه یه تکون خیلی جدی به آرایش انتخابات داد. ما حالا قصد داریم در کنار بله گفتگوهایی که با نامزدهای انتخابات در جدال داریم، گفتگوهایی هم با تحلیلگران داشته باشیم و بخشی از دوستانی که در برنامه قبلی جدال، در واقع در فصل اول گفتگوهای جدال داشتیم، رو خواستیم بیاریم بالا. آقای امینی رو باشون در اپیزود چهارم گفتگو کردیم در قالب بحران نظریه حکمرانی، و حالا اون موقعی که هم گفتگو کردیم یه مقدار ایشون خیلی هم چالشی نگاهشون بود و خیلی نگاه انتقادی بودش. من اون موقع تا حد زیادی میشه گفت که نگرفتم، ولی بعدا هرچی بیشتر گذشت به اون نگاه شما تا حد رسیدم، اینکه ما بالا غیر از این ساختار حکمرانیمون بحران جدی داره، ولی اینکه نگاه نظری خاصی هم پشتش نیستش و حالا این اتفاقاتی که در سطح سیاست روز میفته یه رفلکشن ها و یه به شکلی انعکاس های خیلی سطحی از اون قضیه است، و به شکلی بحث نظری تر و بحث جدی تر رو ما اونجا کردیم در اپیزود چهارم، و پیشنهاد میکنم که مخاطبا برن و ببیننش. ولی قبل از اینکه ادامه بدیم، آیا امینی شما چند وقت پیش گفتگویی با تسنیم داشتین و پیش بینی های خاصی درباره انتخابات کردید؟ بگید که پیش بینیتون توی اون گفتگو با تسنیم چی بود برای مخاطبا، و بگید که چقدر از این پیش بینی ها به نظرتون اتفاق افتاد؟ ببین، تو بحثایی که چند ماه پیش من کردم، 6-7 ماه پیش کردم، نقطه فهم در واقع انتخابات رو و وضعیتی که درش انتخابات شکل میگیره، انتخابات 1400، بر اساس فهم نزاهای اصلی در انتخابات طرح کردم. که به هر حال در انتخابات ها چون بحث ترجیح و بحث انتخاب هست، همواره باید ببینیم نقاط نزاع چی هستش که قرار جامعه بین چی و چی انتخاب کنه، یا بین کی و کی انتخاب کنه. بنابراین فهم نقاط نزاع خیلی عنصر کلیدی هست در تشخیص شرایط و وضعیت جامعه. من اونجا 4 نزاع را بیان کردم. یکی نزاع عدالت و نابرابری بود که متناسب با شرایط اجتماعی ما، مسئله فقر، مسئله فساد، مسئله تبعیض، مسئله نابرابری که یک پرابلم اجتماعی شده، و متناسب با اینکه عدالت و نابرابری امکان در واقع غیریت سازی و ضدیت سازی با وضعیت موجودی که در واقع دولت توسعه گرا اون رو نمایندگی میکنه داره. بنابراین از دو جهت این نزاع نزاع جدی هست. نزاع دوم رو نزاع عملگرایی، کارآمدی، کارایی در برابر در واقع شعار و حرف و در واقع اداری بوروکراتیک جامعه بحث کردم. یعنی در واقع توسعه تکنوکراتیک در برابر توسعه بوروکراتیک. و نزاع سوم را نزاع در واقع داخل در برابر خارج، اینکه آیا در حل مسائل کشور داخل مقدمه یا خارج مقدمه. ما از طریق حل و فصل مسائلمون در خارج در واقع میتونیم مسائل داخلی رو حل کنیم، یا مسائل داخلی مقدم هستن و یک ظرفیت میسازن برای اینکه ما تو مسائل خارجی هم موفق بشیم. و نزاع چهارم نزاع مشارکت تحریم بود که در واقع ممکنه شرایط انتخاباتی به سمتی بره که این نزاع هم نزاع جدی کنم و ادعی بر تحریم انتخابات. و بعد بر اساس اینها گفتم که چه گفتمان های مهمی هستند در انتخابات. گفتمان عدالت متناسب با نزاع عدالت و نابرابری، گفتمان توسعه با تاکید بر وجه در واقع فناورانه و تکنوکراتیکش، و در واقع توسعه ای که مسئلهش رو در واقع یا مدلول اصلیش رو در روابط خارجی قرار میده. اینا رو گفتم گفتمان های اصلی هستن، و اشاره کردم که گفتمان آزادی در واقع نحیفترین و ضعیفترین گفتمان در انتخابات 1400 هست، و اینم دلایلش این است که مسائل کشور یا افراد جامعه مسائل در اولویتی دارن که به فضای آزادی زیاد منتقل نمیشه، و بعدم دولتی بر سر کار بوده که در واقع به یک شکلی
به شکل در واقع نصف نیمه شعار آزادی رو هم نمایندگی میکرده. چون مجموعا از وضع دولت و نماینده وضع موجود ناراضی هستن، اون گفتمان هم زیاد امکان ظهور و بروز نداره. حالا وقتی آمدیم توی ثبت نام ها، مخصوصا روز آخر که در واقع شرایط در واقع شفافتری داشتیم از نزاهای انتخاباتی، میبینیم که آقای رئیسی در واقع متناسب با نزاع اول عدالت و نابرابری و گفتمان عدالت وارد انتخابات شد، که من اینا رو پیش بینی کرده بودم که ایشون در واقع اینجا هستش. آقای در واقع لاریجانی و بعد در یه نوبت دیگه آقای جهانگیری در واقع توسعه تکنوکراتیک رو نمایندگی میکنن در برابر توسعه بروکراتیکی که دولت روحانی در واقع تعقیب میکرد و مرزبندی هاشون تلاش میکنن اونجا شکل بدن. و نزاع سوم که نزاع داخل و خارج بود، بهترین نمایندگانش یا اپتیموم نمایندگانش در واقع کسی مثل آقای جلیلی بود و یکی مثل آقای ظریف، که در واقع آقای جلیلی البته وارد انتخابات شد ولی آقای ظریف وارد نشد. و در اعلامیه‌ای که آقای جهانگیری در روز ثبت نام داد، خودشو در واقع جایگزین ظریف معرفی کرد و در واقع گفت با نیامدن او در واقع من وارد انتخابات شدم، بنابراین تمایل پیدا میکنه که این نزاع سوم رو شکل بده. ثبت نام احمدی نژاد و تیپ هایی مثل تاجزاده در واقع نزاع چهارم فعال میکنن، یعنی با این پیش بینی و احتمالی که وجود داره که نتونن از چارچوب در واقع پذیرفته شده شورای نگهبان عبور کنن، همونجور که احمدی نژاد در بیانیه‌اش اعلام کرد من انتخابات رو اگر تایید نشم تایید نخواهم کرد و در انتخابات هم رأی نخواهم داد، و این یه فضایی هستش که در واقع اون دوگانه تحریم و مشارکت رو در واقع بتونن فعال کنن. بنابراین مجموع پیش بینی که در انتخابات انجام شد به نظر من به وقوع پیوسته است. من این سوالی کنم اول برای فهم خودم، این توسعه بروکراتیک در مقابل توسعه تکنوکراتیک رو یه مقدار اول میتونیم باز کنیم در عرض مثلا یه دقیقه؟ ببینید دستگاه تو وقتی شما تو مسئله توسعه هستید، مدلولتون کارایی اقتصادی، رشد اقتصادی، اینها هستش. یه وقت منطقتون در واقع در رشد اقتصادی و در توسعه اقتصادی و در کارایی و رشد اقتصادی در واقع یه منطق فنسالارانه است، یعنی مثل نگاهی که مرحوم آقای هاشمی داشت، پل سازی، جاده سازی، در واقع بزرگراه سازی، سد سازی. شما خاطرات آقای هاشمی رو ببینید، دائما در سفر بازدید، در واقع راه اندازی، افتتاح، در واقع کلنگ زدن و اینها هستش. اما توسعه بروکراتیک معتقده که از ما از طریق سازمان اداری و از طریق تصمیمات کارشناسی ما میتونیم تصمیمات اصلی رو بگیریم و این تصمیمات از طریق سلسله مراتب اداری خودش منجر به نتایج دلخواه ما میشه. بنابراین تو توسعه بروکراتیک مثلا اینا تمرکزش رو مذاکراته، که یه تصمیم کارشناسی است. اگر ما تو مذاکرات و دیپلماسی بتونیم یه موفقیت هایی به دست بیاریم، به طور اتوماتیک مسئله رشد اقتصادی، کارهای اقتصادی یا موانع اون برطرف میشه. مثلا آقای روحانی روحیه دبیرخانه ای داره، روحیه بروکراتیک داره، نایب رئیس مجلس دو دور بوده، دبیر شورای امنیت ملی بوده 16 سال، و الان شما می‌بینید انتقاداتی که به طور عامیانه ازش میشه، ایشون میشه یک جانشینه، اهل تحرک اجتماعی نیست، اهل کار میدانی نیست، برخلاف آقای مرحوم آقای هاشمی. ادبیات هر دو توسعه است، ولی در توسعه تاکید اونها بر نظام در واقع بوروکراتیک، نظام دیوان سالاریه و تصمیماتی که تو سطح عالی گرفته میشه و در سلسله مراتب اداری منجر به نتایجی میشه. فقط برای فهم خودم، شما لاریجانی رو در زید تکنوکراتیک طبقه بندی کنین یا بروکراتیک؟ بله، تکنوکراتیک، در واقع آدم عملگرایی به معنای در واقع. شما میدونید که مهمترین دوره در واقع شکوفایی صدا و سیما از نظر کمی و از نظر در واقع فنی و گسترش کمی در دوره آقای لاریجانی است دیگه. یعنی این روحیه عملگرایی و تکنوکراتیک داره آقای لاریجانی، یه جور عملگرایی در واقع معطوف در واقع به صحنه های اجرایی داره، برخلاف آقای روحانی که در واقع تمام تمرکزش این هست که از طریق دستگاه بروکراسی کشور رو اداره کنه. و بنابراین شما میبینید مثلا مسئله قالیباف رو میگفتی، قالیباف رو مثلا قالیباف هم بله، آقای قالیباف هم تو همین
تو همین جنس، آقای قالیباف هم تو همین جایگاه هستش، آقای لاریجانی هم تو همین جایگاه هستش، یعنی درسته، آدم چون عملگرا تصویری به که معنای جامعه داره از ایشون تصویر بروکراتیکی که بیشتر واقعا آدم میدانی نبوده تا به حال در تصویر عمومی تو که ازش دیده سازمان میشه. صدا سیما، تجربه ایشون تو سازمان صدا و سیما اینو نشون میده که روحیه فنی داره، این بسیار. نگاه تکنوکراتیک داره تا نگاه بروکراتیک. یه موضوعی که شما گفتین گفتمان آزادی بی به شکلی بدون نماینده است، در حالی که حالا اگر احمدی نژاد یا تاج‌زاده برن رو عدم مشارکت، در واقع بحث نظارت استصوابی رو به عنوان نماد آزادی و عدم آزادی مطرح کنه، آیا اونها نماینده بله غایب گفتمان آزادی اونجا، نخواهند بود؟ بله اونجا اتفاقا نزاع چهارم نزاعی است که میدان و مجال برای گفتمان در واقع آزادی باز میکنه و میتونه در واقع، یعنی حتی گفتمان اول، حتی گفتمان دو توسعه و حتی گفتمان در واقع آزادی، هر سه میتونن روی این نزاع در واقع مشارکت و تحریم کار کنند. یعنی تو گفتمان عدالت چجوری مشارکت تحریم رو سازمان میده؟ از این موضع که وضعیت فقر و وضعیت فساد و وضعیت تبعیض و نارضایتی های اجتماعی معطوف به اینها رو مبنا بگیره و بگی در آینده هم تغییری با آمده شده آدم ها، تغییر آدم ها این فضا تغییری نخواهد کرد، این میتونه به تحریم دامنه بزنه. یا تو موضع توسعه از موضع کارایی حکومت و از کارایی دولت در رشد اقتصادی، توانمندی اقتصادی، او هم میتونه به این مشارکت و تحریم، یعنی بیفایده بودن مشارکت سیاسی در واقع کارایی اقتصادی استفاده کنه. و گفتمان آزادی هم میتونه این مناقشه رو جدی کنه از اینکه در واقع نمایندگان طیف‌های مختلف و متکثر جامعه برای انتخاب شدن وجود نداشتن و چارچوبی مثل شورای نگهبان در واقع اجازه در واقع انتخاب برخی افراد که در واقع پایگاه اجتماعی خاصی دارن نداده. اونجا در واقع یه جایی هستش که هر سه اون گفتمان ها میتونن کار بکنن، ولی گفتمان آزادی در اون سه نزاع گذشته موضوعیتش ضعیفه، ولی در اینجا موضوعیتش بیشتره. ولی در کل انتخابات و الان وقتی میاد سراغ ثبت نام، میبینید که کاندیداهایی که نهایتا از فیلتر شورای نگهبان رد بشن، یعنی ما احتمال میدیم که رد میشن، اونا در واقع هیچ کدومشون چهره اپتیموم و چهره در واقع سمبولیک و نمادین گفتمان آزادی نیستن بسیار خوب. و این خودش این نشانه هستش که این گفتمان احتمالا گفتمان ضعیفی خواهد بود. شما در هم گفتگوهای قبلی که داشتین، حالا در کلاب هاست جای دیگه هم گفتین که به شکلی ورود به شکلی جلیلی به انتخابات باعث شکلی دو قطبی سیاست خارجی جلیلی و طرف مقابلش، حالا اون موقع هم گفتین ظریف میشه و خیلی هم معتقد بودیم که این گفتمان این دو قطبی به نفع کشور، به نفع منافع ملی نیستش. امروز جلیلی همه رو غافلگیر کرد با اومدن به انتخابات، در حالی که زمزمه هایی بود که اصلا ایشون ثبت نام نکنه. اومدنش رو اولا به نفع رئیسی میدونید یا به ضررش؟ و آیا فکر میکنید که دو قطبی سیاست خارجی گفت دو قطبی اصلی و نزاع اصلی انتخابات خواهد بود به خاطر اومدن جلیلی؟ ببینید، ما فرض میکنیم که رقیب در واقع دو تا جناح، یعنی سه تا جناح اگر ما در این انتخابات بتونیم تصویر کنیم، سه تا در واقع دسته در این انتخابات بتونیم تصویر کنیم، یه دسته است که منتقدان وضع موجودن و دنبال تغییر وضع موجودن که ما آقای رئیسی، آقای جلیلی، آقای رضایی و تیپای مثل اینا قرار میگیرن. یه جریانی هم هست که بخواد یا نخواد نماینده وضع موجوده که بیشترینش آقای جهانگیری که معاون اول دولت موجود بوده. آقای لاریجانی اینجا در واقع نگاه در واقع سومی رو میخواد طرح کنه، هم در واقع وضع موجود رو نقد میکنه و میخواد بگه من ادامه دولت روحانی یا دولت سوم روحانی نیستم، هم رقبای روحانی رو نقد میکنه. در همین بیانیه‌ای که الان داده شما میبینید به لاریجانی در واقع میرسیم. حتی بحث اول جلیلی شما آره بگید. میخوام جلیلی بخوام بگم، میخوام بگم که ببین، پس حالا آقای لاریجانی میاد تو، یعنی یک کاندیدای جدی در رقابت با منتقدین وضع موجوده و آقای لاریجانی تمایز میخواد قائل بشه بین حتی جلیلی و ظریف. تو بیانیهش داره دیگه، میگه سازشکاران و افراطیون، میگه سیاست خارجی نه سازشکاران باشه نه دست افراطیون، نه کسایی که دست پاشن تو سیاست خارجی، نه کسایی که اهل تعلقن، یعنی ظریف جلیلی، ظریف جلیلی. خب حالا وقتی که، یعنی چون میخواد آقای
لاریجانی در واقع این نزاع داخل و خارج رو هم به نفع خودش بتونه شکل بده دیگه، چون بخشی از ادوار مذاکرات هسته‌ای ما آقای لاریجانی نماینده جمهوری اسلامی در مذاکرات بوده. حالا وقتی آدمی مثل جلیلی میاد تو انتخابات، فرد مورد نزاع و منازعه رو تغییر بده، یعنی آقای به جای اینکه اونها حمله شون رو به رئیسی بکنن، رئیسی رو سیبل قرار بدن و در واقع نزاع رو ببرن به سمت تقابل با رئیسی، بهتر هستش که این نزاع رو با جلیلی شکل بدن و احساس میکنه چون اون آسیب پذیرتره و امکان در واقع حتی فعال کردن برخی گفتمان‌های خاموش مثل گفتمان آزادی در ایجاد تقابل با جلیلی بیشتره، به اضافه اینکه از نظر موضوع برتری آقای رئیسی چیه در مسائل نابرابری و در مسئله عدالت و یک مسئله داخلیه. وقتی جلیلی میاد کمک میکنه که موضوع سیاست خارجی در اولویت قرار بگیره، مورد نزاع قرار بگیره، چون ذهنیت اجتماعی ازش اونجاست و بنابراین اصلا این مزیت ها و امکاناتی که رئیسی در اختیار داره از دستور کار احتمال داره که خارج بشه. قبل از این برای اینکه مخاطبا بتونن دنبال کنن، بذارین پس از من سوال از اول بپرسم قبل از این بار جلیلی شیم. نظرم سوال پیچیده تریه. سوال اول بگید، به نظر میاد که لاریجانی دو تا نزاع رو همزمان داره فعال میکنه تو بیانیش، هم میگه که من علیه چکش یعنی قاضی، قضاوت یعنی رئیسی و کلیدم علیه روحانی، یعنی خودش رو ادامه روحانی نمیدونه، همه شما گفتین در نزاع به شکلی بوروکراسی و حالا تکنوکراسی، عدالت و به شکلی توسعه، و بعد هم میگه من علیه سازشکاران و افراطیون همزمانم، یعنی در واقع همزمان داره خودش رو به عنوان شق سوم ظریف جلیلی از یک سمت و شق سوم و قطب سوم روحانی رئیسی از سمت دیگه مطرح میکنه. اول بگید اصلا این سوال خواهم، توقع داشتین که لاریجانی به شکلی، ما همیشه دیدیم که آدم تعاملگر و آدم یونیفایینگ و متحد کننده ایه، توقع داشتین که با این توپ پر بیاد؟ جز خطاهای به نظر من بیانیه لاریجانی و نحوه ورود جز خطاهای سیاست ورزی آقای لاریجانی هستش. این بیانیه در واقع به نظر من سه پیامد برای آقای لاریجانی داره، اگر این رو مانیفست حضور رو در انتخابات در نظر بگیریم، به نظر من سه پیامد برای او داره. یک اینه که یک نفرت شدیدی و جدیتری در بدنه اصولگرایی حزب اللهی که قبلا او بهش تعلق داره و در واقع یک نوع انگیزش بالایی در تقابل با او ایجاد میکنه و در بسیج ایدئولوژی که این بدنه سیاسی اجتماعی برای مخالفت و تقابل با لاریجانی رو در واقع تشدید میکنه. دوم این هستش که این ادعایی که آقای لاریجانی در بیانیه میکنه که من ادامه دولت روحانی نیستم یا دولت سوم روحانی نیستم یا من همزمان با ظریف و جلیلی زاویه دارم، نه اهل سازشم، نه اهل افراط هستم، نه اهل در واقع تعلل هستم مثل جلیلی و نه دستپاچه هستم مثل ظریف، این باورپذیر نیست. یعنی اون بدنه عمومی جامعه نمیتونه آقای لاریجانی رو منفک از در واقع دولت آقای روحانی و شرایط سیاست خارجی دولت آقای روحانی ببینه، چون او مدافع سرسخت برجام بوده، او خودش تمهیدگر پیشبرنده برجام بوده، چگونه میتونه با کسی که سمبل این سیاست خارجی بوده ظریف بتونه تقابل ایجاد کنه. و سومین مشکلی که لاریجانی در این بیانیه پیدا میکنه این استش که در واقع ظرفیت برانگیزانندگی هم در اون بدنه ایدئولوژیک اصلاحات نداره، برای که وقتی شما ظریف رو میزنی چیزی برای اینکه اون بدنه اجتماعی، بدنه ایدئولوژیک رو متوجه خودت کنی نداری. یک کسی میتونه این کاری رو که آقای لاریجانی کرد بکنه که مثل احمدی نژاد که یک بدنه اجتماعی مشخص و مستقلی از این مناسبات داشته باشه و بتونه سطوح هماوردی های گوناگون رو در سطح اجتماعی شکل بده. ولی آقای لاریجانی به اتکای کدام بدنه ایدئولوژیک و سیاسی و اجتماعی مستقل از این دو بدنه ایدئولوژیک میخواد عمل بکنه؟ متکی به کدوم در واقع بدنه اجتماعی و گفتمانی مستقل از اینها میخواد عمل بکنه؟ بنابراین لاریجانی اتفاقا از مزایای خودش همچنان که شما گفتی صرف نظر کرد.
آنچه که لاریجانی ظهور کرد خلاف واقعیت لاریجانی بود، خلاف واقعیت پذیرفته شده لاریجانی در فضای اجتماعی بود. همین خطا را آقای هاشمی در سال 84 کرد. آقای هاشمی در سال 84 وقتی کاندیدا شد، بعد از دوره توسعه سیاسی بود و به او گفتن که بر اساس دموکراتیزاسیون توسعه سیاسی که پیش آمده، بحث عالی جناب سرخپوش که درباره شما شده، جامعه از یه چهره مقتدر مثل تو میترسه و ما باید از تو یک تصویر اقتدار زدائی شده بدیم. برخلاف واقعیت هاشمی و برخلاف نیاز جامعه، جامعه بعد از چالش ها و درگیری های دوم خرداد نیاز به یه نیروی جمع کننده داشت و اینا آمدن از هاشمی در اون تبلیغات اقتدار زدائی کردن، یه چهره مظلوم نشون بدن. اون جمله‌ای که از شهید بهشتی نقل میکنه که آسیاب به نوبت یا مهدی آمد در حالی که میگفت که مرد خیلی علیه داره تخریب میشه، اینها به ضرر هاشمی بود. و اتفاقا اینجا راجع به آقای لاریجانی هم همین اتفاق داره تو این بیانیه میفته. آقای لاریجانی متوجه هستم به نظرم که شما ولی حالا تحلیلتون درسته، ولی تحلیلتون از منظر ساخت قدرت درسته. این ساخت قدرت نگاه میکنه که الان با این همه تنش داخلی یکی رو میخوایم که بتونه جمعش کنه و اقتدار داشته باشه، پاشم توی سیستم باشه و نخواد به شکلی بخواد حالا ادای اپوزیسیون در بیاره. اما شما از سمت دیگه نگاه میکنید، لاریجانی فقط وقتی میتونه پیروز شه که مشارکت از 55% 60% بالاتر بره، یعنی بتونه بدنه اصلاح طلبا رو بیاره. تناقض لاریجانی اینجاست که مجبور تون حرف بزنه. برای همین امروز خیلی ها از اطرافیان اصلاح طلبها تقریبا شگفت زده شده بودن و میگفتن که این لاریجانی خیلی لاریجانی محکمیه و ما نگاهمون بهش عوض شده. یعنی در واقع این دو طرف رو باید همزمان کنه. اشکالی نداره، ببین ادبیات اشکالی نداره، ادبیات توازن رو برقرار میکنن و بتونه بسیج اجتماعی کنه. متن آقای لاریجانی، چون ببین متن آقای لاریجانی در واقع آشفته هست، عدم انسجام توش هست، توش در واقع پارادوکسیکاله و این پارادوکس به وضعیت آقای لاریجانی برمیگرده. کسی که در واقع سابقه تاریخیش تو جناح راست ارتدوکسه، تو جناح اصولگراه، حالا میخواد در واقع بیاد اون جناح رو مورد هجمه قرار بده، مورد در واقع نقد قرار بده و از اون طرف یه نمایندگی جدیدی بکنه و اون در اون نمایندگی جدیدم اشکالش این هستش که سمبولای پذیرفته شده اون نمایندگی جدیدم میزنه مثل ظریف. ببین چون نمیتونه جمعش کنه، یا مثلا میگه که من نه ادبیات پوپولیستی رو نقد میکنه، بعد خودش بحث من نکلیدم و نکاشو میکنه، ادبیات روحانی رو میخواد نقد کنه و بگه من روحانی نیستم، ولی ادبیات روحانی رو به کار میگیره، روحانی زده است، یعنی همین بحثی که من حقوقدان سرهنگ نیستم از او وام بگیره. ببین برای اینکه آقای لاریجانی بازیگری هستش که نتونسته توی موقعیت اورجینال خودش در واقع جا بیفته و در یه برزخی بین گروه ها و مجموعه ها و نیروهای سیاسی هست و بنابراین برای اینکه بتونه تعادل و بالانس رو ایجاد کنه مجبوره که در واقع این ظهور پارادوکسیکال داشته باشه. اتفاقا بحث آقای لاریجانی مسئله ساختار قدرت نیست، از نظر اجتماعی جامعه هم آمادگی داره که چهره های عقلانی تری رو بپذیره، چهره های پخته تر، چهره های جا افتاده تر، چهره هایی که در واقع به حواشی کم توجه هستند و بگن ما برای مسائلی که شما میگید راه حل های روشن داریم. و آقای لاریجانی میتونست توی مسیری به تدریج این ظهور و این پختگی و اینو از خودش نشون بده، ولی این نوع به کی نشون بده به فضای اجتماعی و باور اجتماعی رو بتونه شکل بده. الان مثلا ایشون مثلا بحث پادگان که وقتی میکنه، خب نیروهای نظامی در برابر خودش قرار میده. وقتی بحث دادگاه رو میکنه، نیروهای دیگه در برابر خودش قرار میده. وقتی ظریف رو نقد میکنه به عنوان سازشکار، اون نیروها رو در برابر خودش قرار میده. من یه نکته دیگه باید میخوام بگم، یه نکته بگم. ببین شما، من چون از دل اصلاح طلبی میام، بک‌گراندمونه خب اصلاح طلبا هر بار برای اینکه بتونن بدنه اجتماعی رو بکشونن تو انتخابات، یه شوکی بهش وارد کردن. سال 76 که ما بودیم، شوک حدودا 100 ولت بود. گفتن اگه نیاین ناطق نوری بیاد، چه میدونم دیگه، به همه آزادی ها رو میگیره و غیره. سال احمدی نژاد، سال 84 احمدی نژاد روحانی، گفتن که این شوکو کردن رفت 200 ولت 300 ولت. گفتن نیاین دیگه تمومه و احمدی نژاد کشور به فاشیسم میبره و لپن ایرانه و بریم به شیراک رای بدیم.
سال 88 دوباره گفتن که نیاین دیگه، چه میدونم دیگه کشور از بین رفته، مثلا حمله مغولاس 92 هم مقابل جدیدی گفتن که پیاده روها رو زنون رو مرد نمیکنه. این شوکه زیاد شده. بدنی اجتماعی که بعد لاریجانی رو ببره به پاستور، این دفعه با شوک کمتر از 1000 ولت به میدون نمیاد. ببینید وقتی تایزاده نماینده بخشی از اونهاست که بهشون داره اون وعده ها رو میده، لاریجانی باید چیزی بگه که اون بدن اجتماعی تکون بخوره و به تحرک واداشته بشه. من همین رو میگم، من میگم که ببین ایشون باید این کارو بکنه دیگه، ولی الان این کارو که نمیکنه. الان وقتی شما ظریف رو هم سازشکار معرفی میکنی، اون بدنه که بخوای که نمیاد که. شما باید یه موزه ای را موزه اورجینالت قرار بدی و یه سایر موزه ها را نقد کنی. اگر بهش گفتی سازشکار، اگر گفتی یعنی من اون سیاست خارجی رو قبول ندارم، این ببین اون نمیتونه این زر... یعنی فقط تند صحبت کردن نیست، کلمات تند کافی نیست. یعنی شما مثلا ایشون نقد پوپولیسم میکنه تو بیانیه، بعد خود ادبیاتش پوپولیستیه، خودش از همبستگی صحبت میکنه، بعد در واقع پادگان و دادگاه رو نقد میکنه. اینا به دلیل این هستش که او در یک شرایط برزخی هست، نمیتونه در واقع تداوم دولت روحانی خودشو معرفی کنه و نمیتونه در واقع خودشو کاملا از اونجا بکنه. ببین این وضعیت لاریجانی رو در یه شرایطی قرار میده که آسیب پذیرش میکنن نظر اجتماعی. الان یه مشکلی که آقای لاریجانی داره از این تصویری که روشون میده، شما هم گفتید این واقعیت لاریجانی نیست، یعنی اون گپی که بین واقعیت و او شکل میگیره باور پذیر کردن او را دچار مشکل میکنه. و اینکه مثلا لاریجانی یکی هستش که مثلا به شکلی مثل تاجزاده میخواد ساخت قدرت به چالش بکشه، این واقعا چقدر باور پذیره؟ من چقدر به ذهنم میرسه، چیزی که به ذهنم میرسه اینکه لاریجانی سگانه است کارش. لایه اول اینه که خب باید بره توی ساخت قدرت، یعنی باید بره با بیت، باید بره با رهبری، باید بره با علما، باید بره با مراجع، با ساخت قدرت، با اساس سپاه در پشت پرده بگه آقا من اگه بیام کار کردم اینه، من به شکلی وارد تنش نمیخوام بشم، من روحانی بشم سال 96 نیستم، من خاتمی سال 76 80 هم نیستم، موسوی هم نیستم و غیره. یه بخشش اینه، یه بخشش اینه که با بدنه اصلاح طلب باشون، اصلاح طلب اگرچه قدرتی ندارم و به نظر من اشتباهاتشون باعث شد که سال 76 برن از روی ناطق نوری با بولوزه رد شن، الان بعد برن التماس کنن ناطق نوری بیاد نمایندهشون شه، چون لاریجانی از ناطق نوری راست داره دیگه، درست سال 76. بله بله. اشتباهات متعدد اصلاح طلبها و تندروی های زیادشون باعث شده که الان 7 پله عقب برن حالا. و من معتقدم که لاریجانی به بدنه رهبری اصلاح طلب میشه آقای محمد خاتمی داره باشون صحبت میکنه و در نهایت نماینده قطعی اصلاح طلبان من شخصا فکر میکنم که لاریجانی خواهد بود. میمونه بخش سومش که بخش اجتماعیه و من اونجا چیزی که میبینم تو این بیانیه امروز میبینم ردپای آقای حسام‌الدین آشنا رو میبینم و همون جنس PR اینداستری یا پابلیک ریلیشن اینداستری و همون جنس کار روابط عمومی و به شکل تکنیک های رسانه ای میبینم که آقای آشنا انجام میده، ایجاد تقابل هایی که سال 92 انجام داد، 96 انجام داد، همون تیمی که روحانی رو 92 و 96 عرضه کرد به جامعه و تونست دلشون رو ببره، همون تیم هم داره به شکلی ریپکیج میکنه، دوباره بسته‌بندی مجدد میکنه روحانی دوم رو. اینطوری نیست به نظر شما؟ به نظر من ببین، من گفتم به شما که در واقع آقای لاریجانی اگر بخواد در واقع یه بدن ایدئولوژی و اگر بخواد ایدئولوژی همراه کنه، تو این طرف که جریان اصولگرا است الان این موضوع رو نداره، باید از اون پایگاه بتونه در واقع پایگاه رقیب، همونجور که آقای روحانی به آریت گرفت این پایگاه رو، آقای لاریجانی هم باید به آریت بگیره. اما شرایط مجموع شرایط آقای لاریجانی نسبت به شرایط آقای روحانی دشوارتره. ببین آقای لاریجانی ازش یک نفرت نسبتاً عمومی از این خاندان لاریجانی وجود داره، یک کارکتری مثل احمدی نژاد وجود داره که در واقع به خون این خاندان تشنه است و به لحاظ غریزی هم که شده آمادگی سفارایی و در واقع به کارگیری قدرت سلبیش در برابر اینها رو داره. آقای لاریجانی نمیتونه خودشو از وضع موجود بکنه، ولی روحانی میتونست. روحانی مهمترین مزیتش در 92 این بود که گفت من رادیکال ترین مخالف وضع موجودم، ولی این امکان برای آقای لاریجانی وجود نداره. آقای لاریجانی فاقد ظرفیت‌های گفتاری و دیالوگ با جامعه است. یعنی در تمام دورانی که ایشون رئیس مجلس بوده، ببینید شما اصلا نتونسته یه دیالوگ موفق با جامعه برقرار کنه. مشکل در واقع مزیتی که مجموعاً لاریجانی یا جناح مثل لاریجانی دارن، خطاهای جناح منتقد وضع موجوده، چیزی که بیش از همه باید روش حساب کنن.
و من بهش میگم معجزه اصولگرایی، چیزی که به اونا خدمت خواهد کرد که شما میدونید همین ثبت نام آقای جلیلی یا یکیش بود که درست تو بزنگاهی که در واقع شرایط انتخابات میتونید در 96 حمایت آقای جلیلی از آقای رئیسی، در واقع رئیسی رو تعریف کرد. می تو حوزه جامعه شناسی سیاسی و انتخابات چیزی که مهمه، ما یه بحثی داریم تحت عنوان بازاریابی سیاسی، باید در واقع بتونی خودت تعریف کنی، نذاری دیگری تو رو تعریف کنه. اگر دیگری تو رو تعریف کرد، تو در اون قاب بندی قرار خواهی گرفت و تو رو اداره میشی. آقای وقتی این حمایت جلیلی از آقای رئیسی آمد، اون وقت این که ما پیاده روها را دیوار میکشیم موضوعیت پیدا کرد. آقای جلیلی در سال 92 وقتی شروع کرد انتخابات رو کمترین رأی منفی رو داشت، پایان انتخابات بالاترین رأی منفی رو داشت. بنابراین اینها هستش که ایراد داره، یعنی کار کرده. یعنی الان همین آقای در واقع در همین سیستم آقای رئیسی ما باز خطای انتخاباتی رو داریم میبینیم در سیستم. این جریانی که معروف به اصولگرا، این سازمان ذهنی سیاسیش ضعیفه اصلا، نوع ورودش، نوع مواجهش به سیاست غلطه، درک انضمامی و عینی از عمل سیاسی نداره و شما میبینید که چجوری در تحت تأثیر هیجانات امروز اصلا کل فکری که از گذشته کرده بودن به هم ریخت. خب این ایراده. بنابراین اونا به نظر من اگر موفقیتی بتونن به دست بیارن در انتخابات، ببینید الان آقای رئیسی وضعیتش در واقع به شکلی هستش که مزایایی داره، ویژگی هایی داره که در واقع ابتکار عمل میتونه به دست بگیره. خب ولی آقای جهانگیری و آقای لاریجانی باید منتظر خطای اینا باشه. بسیار خب، حالا من یه نکته بگم. دست بالا رو برای کس حدود 1334 نفر این لایو در حال حاضر میبینم. من دنبال کتاب آیه پرویز امینی بودم، اتفاقا جز معدود کتاب های فارسی که من در اینجا دارم و به اسم جامعه شناسی انتخابات دوم انتخابات خرداد 88، درست آیه امینی؟ بله، جامعه شناسی خرداد. بله بله، این کتاب آیه پرویز امینی و آیه امینی روی انتخابات 88 از منظر جامعه شناسی سیاسی کار جدی کردم. توصیه میکنم کتاب رو بگیرید و مطالعه کنید. برای کسایی که الان پیوستن ما، 1376 نفر، 1380 نفر که ما پیوستن، یک لایو خیلی به شکلی فلبداهه و ایمپرووایز شده رو ما امشب داریم به خاطر ثبت نام تعداد خیلی زیادی از مدیران سطح بالای کشور که یه دفعه روز آخر به شکل هیئتی وضعیت انتخابات کلا عوض کرد و ما گمان کردیم که دیگه بذاریم حالا فردا پس فردا این بحث رو با تمنیه بیشتر انجام بدیم، فضا از دست خارج میشه و بی بی سی و حالا جام اینترنشنال و غیره به شکلی مغزشویی میکنه. برای همین بهتره که اگرچه حالا خیلی هم کار زیادی نکردیم، ولی زودتر بریم و یه گفتگوی انجام بدیم. بحث ما درباره آرایش انتخاباتی پس از ثبت نام ها امروزه و یه مقدار در مورد آقای لاریجانی صحبت کنیم، یه مقدار در مورد آقای جلیلی صحبت کنیم، حالا بیشتر در مورد آقای رئیسی و آقای احمدی نژاد و غیره صحبت می‌کنیم. آقای امینی، به نظر میاد که درست میگید شما، حالا به فرض جلیلی، اگر حالا اول من یه نکته بگم، رأی منفی علی لاریجانی تا اینجا 38 درصده، این ظرفیت منفی علی لاریجانی بسیار بالا، 38 درصد بهش احساس منفی دارن، بله، و فقط 9 درصد بهش گفتن که رأی میدن، برای همین در وضع خوبی قرار نداره. برای همین میخوام بگم ببین، درک ژورنالیستی از سیاست با درک اجتماعی متفاوته. این بیانیه ممکنه برای یه مخاطب ژورنالیسم سیاسی موضوعیت، ولی تو بدنه اجتماعی آقای لاریجانی موانش خیلی زیاده. یعنی نسبت به آقای روحانی 92 موانش بسیار بیشتره. اونی که آقای لاریجانی باید روش حساب کنه خطای جریان رقیبه که یه دونش امروز درست اتفاق یه دونش امروز رخ داد. حالا بیایم به آقای رئیسی برسیم. خب آقای رئیسی، اولا که نگاهتون به بیانش چی بود؟ خیلی معتقدن که بیانیه بود، بیانیه ضعیفی بود، درسته؟ نظر شما چیه؟ بیانیه جونداری نبودش. بیانیه میدونید وقتی مانیفست انتخاباتی شما هستش، این فرم هم درش خیلی مهمه، ضرب آهنگ خیلی مهمه، کلماتی که توش به کار میگیری خیلی مهمه و اون منطق مشترکی که کل رو بتونه چیکار کنه، کل متن رو بتونه پوشش بده و بتونه در واقع ورود کنه به صحنه اجتماعی. به نظر من بیانیه جوندار نبودش، ضرب آهنگ لازم رو نداشت و از یک منطق
مشترکی که در کل متن در واقع توضیح شده باشه و نسبت منسجمی باش برقرار کرده نداشت. بیانیه کلاژگونه بود، در واقع مونتاژگونه بود، بخش‌های مختلفی، حرف‌های مختلفی بدون یه منطق مشترکی در کنار هم نشسته بودند. ادبیات مشخصی، این ضرباهنگ مشخصی نداشت، نمیتونست در واقع مخاطب رو در تعلیق یا در نسبت با مسائل خودش قرار بده. از این حالا نظر ما به در مورد نظر من دو قطبی در واقع در تناقض یا پارادوکسی که لاریجانی توش هست گفتیم که از یه طرف واقعا ادامه به شکلی ادامه روحانی، ولی میخواد بگه من ادامه روحانی نیستم و میخواد وسط تر وایسته، ولی تناقض رئیسی داره. رئیسی مخالف وضع موجود هست ولی نمیتونه اپوزیسیون نظام باشه، اونطور که تاهیرزاده با احمدی نژاد و حتی روحانی 92 یه جایی خودش رو اپوزیسیون نظام میکرد. درسته، آیا این تناقض جدیه براش؟ بله، اصلا لازم نیست. به نظر من شرایط اجتماعی ما جوری هستش که در واقع اون چیزی که مهم شما رو در وضعیت در واقع مخالف وضع موجود بتونه رادیکال کنه، ای که گفتمان شما هستش که مبنای دیسکورسی به تو بتونی بیاری. ببین همینجور که وقتی خاتمی آمد در سال 76، او که آنچنان با سیستم و ساختار سیاسی درگیر نشد، در واقع خیلی ادبیاتش خیلی ملو هست. شما حالا متن صحبت‌های آقای خاتمی رو در 76 ببینید، مثلا یه جایی ایشون داره که ما باید ولایت فقیه رو، ایده ولایت فقیه رو نه تنها برای کشور خودمون بلکه باید تبدیل به الگوی جهانیان کنیم. این مثلا این من این ادبیات، یا سه سید فاطمی، خمینی و خامنه ای و خاتمی، میدونید، یا احمدی نژاد در 84 اصلا به کلمه دموکراسی هم نزدیک نشد و کاملا از توی ساختار معرفتی و باوری در درون جمهوری اسلامی در واقع تا بن دندان بدون اینکه هیچ امتیازی بخواد به گفتمانهای رقیبش بده، ولی تونست در واقع اون چی کنه، غیریت و ضدیت رو ایجاد کنه. پس یکی گفتمانه مهمه و الان آقای رئیسی باید دیسکورسی از عدالت تر کنه به لحاظ کرداری، به لحاظ گفتاری، به لحاظ در واقع مناسبات و روابط که بتونه این ظرفیت رو بتونه چیکار کنه، این در واقع نقطه نزاع رو قدرتمندش کنه. دومین مسئله کارکتره، بازیگر سیاسی هستش که باید در واقع از خودش ظرفیت و کنش لازم را و کنش فعالی در واقع در شکل دادن به نزاع ایجاد کنه، یعنی بتونه نقاط نزاع را تبدیل کنه به ادبیات، تبدیل کنه به تصویر، تبدیل کنه به کلمه، تبدیل کنه به سوال، تبدیل کنه به چالش و بتونه در چارچوب اون دائما این تفاوتش و غیریتش با وضع موجود رو چی کنه؟ صورت بندی و مفصل بندی اجتماعی بکنه. بنابراین مسئله در واقع به این برده میگرده که فرد اپوزیسیون کل سیستم باشه، بلکه بستگی داره به این که در واقع چقدر وضع موجود بتونی در واقع ازش درک تئوریک و درک سازمان یافته و کنشگرانه به شکل مثلا آقای احمدی نژاد الان. ولی احمدی نژاد سال 84، احمدی نژاد سال 84 میگفت اونها یه عده ای، یه عده ای که نمیذارن ما کار کنیم، یه عده در واقع یک آنها و مایی به قول شما غیریت. بله، همیشه وجود می آورد، همیشه این غیریت هست. آره، توانایی غیریت. ولی آقای رئیسی میخواد پوزیسیون باشه. آقای رئیسی مثل کسی که خودش مادر نظام میدونه و نگرانه که اصلا بهش ضربه‌ای وارد شه، اصلا نمیتونه اون فضا بره. یکی از مشکلات آقای رئیسی کارکرد سیاسیشه، یعنی کنشگریشه، توان کنشگریه، یعنی ایجاد یه فضای فعال سیاسیه. این جزء در واقع خلاهای آقای رئیسیه دیگه. این هست، بله درست. حالا یه سوالی، یعنی از 96 تا امروز، از 96 تا امروز رئیسی به نظرتون ضعیف‌تر شده توی این یا قوی‌تر؟ چون از یه طرف آقای رئیسی آقای یه حسنی داره، آقای رئیسی خطا کم داره، درسته خطا کم داره. آقای رئیسی، آره، آقای رئیسی الان نسبت به 96 وضعیتش بهتره. آقای رئیسی چندین مزیت داره که در واقع جایگاه او رو یونیک میکنه. یکیش این که میتونه در واقع پایگاه ایدئولوژیک و سیاسی جریان حزب الله اصولگرا را بسیج کنه حول خودش کنه، که این خیلی مهمه. یعنی هیچ انتخاباتی شما نمیتونید ببری مگر اینکه این پایگاه ایدئولوژیک رو داشته باشی. یعنی همه کسایی که انتخابات ها رو بردن پایگاه ایدئولوژیک رو گرفتن، احمدی نژاد، خاتمی یا احمدی نژاد 88 بعد شما با پایگاه حزب الله پیروز شد. نه فقط، نه فقط
اونو باید داشته باشن، چون اون موتور محرک انتخاباته. اونا رأی سازن، اونا فضای انتخاباتی رو شکل میدن، منازعات رو به نفع شما تعیین تکلیف میکنن. اونا بدنی ایدئولوژیکن، داوطلبانه، خودجوش، بدون در واقع چشم داشت تو میدون هستن. آقای خب مثلا اگر این دانشجوهای پایگاه، حالا سکولارتر، دانشجوهای لیبرال و سکولار برای اصلاح طلبا که اونا بخن آره موتور دیگه اون طرف خودجوشی اونم هستن پایگاه که شب ایدئولوژیک دارن، انتخابات. خاتمی آره، یعنی روحانی وقتی تونست موفق بشه که اون پایگاه ایدئولوژیک رو به آریت گرفت، گوش میدید؟ بنابراین ولی نگاه آقای خود جلیلی احمدی، مثلا نگاه خود احمدی نژاد، نگاه ببخشید من حرف واسه حرف زدم، نگاه خود احمدی نژاد اینه که من از یه جایی دیگه، از اون پایگاه اجتماعی من وارد اجتماع شدم، یعنی توان بله خب اجتماعی کردن رأی، نه بله تو مخفی سال و آره ایدئولوژیک کردنش. تو مقطعی مثل 84 احمدی نژاد رأی اصلیش که او رو وارد مرحله دوم کرد همین پایگاه ایدئولوژیکش بود، که این پایگاه ایدئولوژی به خاطر خطاهای قالیباف و مزیت‌های احمدی نژاد کمپلت در اختیار احمدی نژاد قرار گرفت و فاصله احمدی نژاد میدونید با نفر بعدی هم 600-700 هزار تا بود، 600-700 ولی هزار رأی بیشتر دوم نبود. چی؟ دور دوم رأی دور اجتماعی بود که دوم دیگه از نه اقلیت حزبی رأی، فراتر بود ببین خیلی. سه تا رأی داریم، سه جور رأی تو انتخابات داریم. یک رأی پایگاه ایدئولوژیکی که آرایش آرای چیه؟ پایداریه، باثباتیه، رأی سازه، نه صندوق رأی. مثلا اشکال با آقای جلیلی در سال 92 چی بود؟ که این پایگاه ایدئولوژیک رأی ساز تبدیل به رأی کرد، میدونید، نتونست به کنش اجتماعی اینا رو در بیاره. احمدی نژاد ولی موج ایجاد میکرد با اینا. رأی دوم رأی گفتمانیه، رأیی که محصول پایگاه اجتماعیه، که فراگیرتره، بزرگتره، که اون وقت گفتمانهایی شما حتما باید درون یه گفتمان خودت رو تعریف کنی و با یه طبقه اجتماعی بتونی در واقع دیالوگ برقرار کنی. احمدی نژاد خب طبقه اجتماعی محروم، جنوب شهر، روستاها نسبت به شهر، حاشیه، اینا سمت احمدی نژاد میومدن تو دیسکورسی که احمدی نژاد تو حوزه عدالت ایجاد میکرد. و یه رأی سومی هم مهمه، رأی سیاست ورزانه است که تو نقاط نزاع حساس میتونی محیط سیاست رو دگرگون کنی. مثلا احمدی در سال 88 بخشی از آراش آرای سیاست ورزانه است. تو مناظره سال 88 13 خرداد با موسوی، در واقع با عمل سیاسی دوگانه توانایی و ناتوانی را ایجاد کرد. اون بحث در واقع منمن کردن آقای موسوی که بعداً تر شد که نشان ناتوانی هست، از طریق اون تهاجم و عمل سیاسی شکل گرفت. مثلا اگر جای آقای مهندس موسوی روحانی بود، نتیجه اون مناظره فرق میکرد و نتیجه انتخابات هم فرق میکرد، چون روحانی واجد عملیات سیاست ورزانه هست. در 96 به سیاست ورزی انتخابات رو برد، در 92 به سیاست ورزی انتخابات رو برد. بنابراین یه رئیس سومی هست که رئیس سیاست ورزان است دیگه. بنابراین آقای رئیسی پایگاه ایدئولوژیک رو خوب داره، نمایندگی گفتمانی هم تا حدی میتونه بکنه، ولی خب تو مشکل سیاست ورزیش حالا اون دیگه یه بسیار. مسئله است پس که این بس من تفاوت اینجوری داره. میفهمم، اینجوری میفهمم که شما یه بدنی در واقع یه موتور محرکی داری که در واقع نقش حزب رو بازی میکنه در جای دیگه، به شکلی بله رنکن فایل حزب یا بدنه پایینی حزب که توی ایران سال 76 به بعد بدنه دانشجوها و به شکلی اون سینه چاکای اصلاح طلبی بودن یک سمت، این سمت هم که پایگاه ایدولوژی حزب اللهی و بسیج و غیر است. خب تعدادش هم احتمالا با هم فرق نداره، اینه کسایی که بعد تلفن رو بردارن بقیه رو حالا تحریک و غیره کنن. اما شما میفهمید که این به احسن تنهایی کافی نیست، اگه کافی بود کافی جلیلی بعد بود. انتخاب میشد. این نیازمند بله توان اجتماعی شدنه، یعنی نیازمند این که این بله از بله دایره بسته خودش بکنه. اگه اینطور بود معین هم بعد پیروز میشد سال 84، چون بله معین معین هم هم همین مشکلی داشت، فقط بدنه اون ایدئولوژیک پایگاه رو رو تبدیل داشتش. به رأی کرد. آره معین هم اونو فقط تبدیل به رأی کرد، نتونست میدان کنش براش فراهم کنه، میدونید، بتونه درست. فضای این خیلی خیلی اجتماعی خیلی خیلی ایجاد نکته کنه. جالبی. ولی حالا احمدی نژاد یا خاتمی احمدی نژاد و خاتمی این ویژگی رو داشتن و میتونستن پایگاه ایدئولوژیک به پایگاه اجتماعی، یعنی به یک محیط اجتماعی بزرگ تبدیل کنن. خب حالا چیزی که هستش اینه که بخشی از سیاست ایران، حالا درست یا غلط از نظر اخلاقی ما نمیخوایم بررسی کنیم اینجا، از سپهر سیاست رسمی بیرون افتادن. یعنی بخشی بله از اصلاح طلبها خودشون مستقیم به میدان اجازه ندارن بیان، احتمالاً احمدی نژاد هم همینطور، و اینها
نامزدهای نیابتی دارن و این بالاخره اوج بله به نظر من اوج پختگی یک نظام سیاسی که سال 92 بخشی از نظام بخشی از نیروهای سیاسی رفتن به روحانی به عنوان رأی نیابتی رأی دادن. من منتقد این قضیه و مشکلات خاص خودشون داره. برای همین از این نظر به نظر میاد 92 و 96 اون مسئله اجتماعی کردن اونقدر مهم نبوده. واقع نامزد نباید اجتماعی کنه، نامزد باید به نفع اون فرد نیابتی رأی رو اجتماعی کنه. یعنی در واقع بدنه اصلاح طلبها تونستن با جامعه در سطح وسیع صحبت کنن، سلبریتی هاشون رو بیارن، نهادهای اجتماعی مراجع اجتماعیشون رو فعال کنن، بگن آقا این آدم عملا منه. خب و حالا اون طرف هم باید چنین کاری میکرد. قبول داریم چنین اتفاقی میتونه وضع انتخابات الان عوض کنه. یعنی اگه تایزاده ببینید پس فرام آقای بیاد بگه روحانی، لاریجانی به این رأی بدین، یا چون مثال آقای روحانی رو زدید بگم، آقای روحانی اگر از خودش ظرفیت نشون نمیداد این بدنه ایدئولوژی که اصلاحات رو نمیشد به نفعش بسیج کنی. کماکان که شما میدونید اصلا اونا احتمالی که روحانی بتونه رأی بیاره رو نداشتن. مثلا من یه خبرنگاری با من در تماس بود که میگه من خبرنگار اختصاصی آقای خاتمی هستم. وقتی صلاحیت ها اعلام شد در سال 92 و آقای هاشمی توش حذف شده بود، گفت من با خیلی ناراحت بودم رفتم سراغ آقای خاتمی که مثلا او منو آرام کنه. بعد دیدم نه آقا حاج آقا از من ناراحت تره. گفت آقای خاتمی این جمله رو به من گفت، گفت یعنی جمهوری، خطابش به جمهوری اسلامی، که یعنی ما رو چی فرض کرده، فکر کرده هاشمی رو از بازی خارج میکنه، ما میایم پلیسای روحانی یا عارف، آقای عارف 1.5 میلیون رأی داره و آقای روحانی هم یکم بیشتر، هم تنور انتخابات رو گرم میکنیم هم انتخابات رو میبازیم و ما چنین کاری نخواهیم کرد. آقای هاشمی وقتی کاندیدا شد جنبندیش این بود که روحانی رأی نداره. آقای جهانگیری در آستانه کاندیداتوری بود تو سال 92، اگر آقای هاشمی کاندیدا نمیشد آقای جهانگیری کاندیدا میشد. یعنی اجماع عمومی بود که روحانی نمیتونه رئیس جمهور بشه، ولی روحانی از خودش ظرفیت نشون داد، مخصوصا تو مناظره سوم و اون کنشی که در واقع ایجاد کرد، یه بستر اجتماعی رو فراهم کرد. حالا امکان این که ما او رو در واقع جاستیفای کنیم، موجهش کنیم برای بدن ایدئولوژیک به وجود اومد. میدونی این خیلی مهمه، این رو هر کسی نمیشه این کارو کرد. اینجوری نیست که آقای هاشمی که مدعی بود من روحانی رو رئیس جمهور بگم، نه این حرف درستی نیست. قبل از حمایت آقای هاشمی روحانی حدود 30% رو رد کرده بود، یعنی از 10% قبل مناظره سوم آمده بود تو 3-4 روز آینده تو 30%، یعنی یه سطحی از محیط اجتماعی رو دیگه گرفته بود. بنابراین این خیلی مهمه. ولی قبلش رو میدونی که روحانی رئیس 5% بود تا زمانی که حدود بین 8-12% بودن، یعنی آقای قالیباف حدود 25% بود، آقای جلیلی، آقای روحانی، آقایون دیگه ای که بودن حدود بین 8-12% بودن همشون. و بعد روحانی کند خود شد در مناظره سوم و تو سه‌شنبه ای که آقای هاشمی آمد ایشون 30% رأی داشت. خب حالا چرا فکر میکنین که لاریجانی چه امکانی نداره؟ چرا فکر میکنین که لاریجانی حاضر نیستش که بخشی از بهش که اون محافظه‌کاری رو کنار بذاره؟ همین امروز ببخشید من اینو بگم، امروز دقیقاً لاریجانی کدی فرستاد که من آمدم که اون لاریجانی سابق نباشم، بخشی از محافظه‌کاری‌ها رو کنار بذارم و خط قرمزهایی رو کنار بذارم. درسته، چون بر اساس تعداد خط قرمزی که عبور می‌کنید بدنه اجتماعی اصلاح طلب شما هم راه میشه. فرق لاریجانیه و فرق شرایطه. آقای روحانی وقتی آمد ناشناخته بود از نظر اجتماعی، فرصت داشت خودش رو تعریف کنه. ولی آقای لاریجانی اون الان شما میگید نزدیک 37% رأی منفی داره، یعنی ناشناختگی نداره به اون صورت. دوم، آقای روحانی تمام مزیت آقای روحانی، استراتژی اصلی آقای روحانی چی بود؟ خودشو به عنوان مخالف ترین فرد وضعیت موجود نشون بده. همچنان که آقای هاشمی چرا 92 مهم بود؟ آقای هاشمی بعد از 20 سال طرد اجتماعی احیا شده بود در سال 92. چرا؟ چون درست نقطه رادیکال ترین فرد نقطه مقابل وضعیت، یعنی احمدی نژاد بود. اصلا بخشی از احیای هاشمی توسط لاریجانی توسط احمدی نژاد صورت گرفت و همچنانی که باز تولید احمدی نژاد توسط روحانی صورت گرفت. پس ببینید آقای لاریجانی چقدر امکان داره خودش از وضع موجود جدا کنه و این باورپذیر باشه، این مشکل براش. بعد یه نفرتی نسبت به آقای لاریجانی در فضای اجتماعی و خاندان لاریجانی هست و یه بازیگر در واقع چی بگن
به خون آقای لاریجانی تشنه مثل احمدی نژاد هست که خلاصه آماده است که بهش ولا به شکل غریزی هم عملیات کنه. بسیار خوب. حالا برای اینکه بخواد بحث بگرده، حالا چون به شکلی به نظر میاد که هم من هم شما دوگانه لاریجانی مقابل رئیسی رو قطعی گرفتیم و به نظر جفتمون به نظر میاد که این دو قطبی حالا دو قطبی اینا اصلیه. بعد ببینیم تو استراتژی سیاسی. من به نظرم اگر من جای جناح لاریجانی ها باشم، تمرکزم به جای رئیسی میذارم روی جلیلی. حالا بهش نقطه میرسیم، حالا بهش نظام میرسیم. نه نه، سوال من این بود، سوال من این بود که به نظر میاد جفت من و شما برای جفتمون دو قطبی اصلی رو رئیسی مقابل لاریجانی گرفتیم، درسته؟ سه تا جناح تو انتخابات ما داریم، سه جناح. جناحی که نماینده تغییر و منتقد وضع موجوده که در بهترین حالتش رئیسیه. جناحی که نماینده وضع موجودی که اپتیمومش جهانگیریه و کسی که میخواد بگه من هم منتقد وضع موجودم و هم منتقد رقبای وضع موجودم. ببین کار لاریجانی پیچیدگیش اینجاست که چجوری نه من من این از متوجه آب سوال و فقط دور. نشید، فقط متوجه سوال نشید. من بحثم اینه که آیا مدار زود نیست، یعنی ما جفتمون به نظر میاد که انتخابات رو بر این اساس چیدیم که فردی مثل تاج‌زاده و فردی مثل احمدی نژاد 100% رد صلاحیت بشن. آیا شما مطمئنید که احمدی نژاد رد صلاحیت میشه؟ چون اگه نشه این نگاه اصلا این چیدمان به هم میخوره، درسته؟ مگه که جمهوری اسلامی در کار نباشه، وگرنه به نظر من صلاحیتشون تایید. خود آقای احمدی نژاد هم اینو میدونه، وقتی اونجا در بیانیه میگه اگر من تایید نشم انتخابات رو تایید نمی کنم و اینا، روشنه برای آقای تاج زاده. به نظر من روشن. اوکی، پس بذارید من قبل از اینکه وارد حالا بحث رئیسی و جلیلی و اینا بشیم، بذارید من این سوال شروع کنم. چون من به سپر سیاست ایران که نگاه میکنم، خود من مهمترین نگرانیم این نیستش که رئیسی بیاد، لاریجانی بیاد، قالیباف حالا که نیامد یا کسی دیگه بیاد. واقعا نگرانی شخص من به عنوان کسی خارج از کشور زندگی میکنم و با فضای بین الملل هم بیشتر درگیر هستم اینه که مشارکت در انتخابات پایین نباشه. من گمان میکنم اگر مشارکت در انتخابات پایین باشه، روز بعد از انتخابات دست ایران مقابل آمریکا، سعودی و حالا همه اتحادیه اروپا به شدت بسته میشه. در انتخابات قبلی که حدود 70% شرکت کردن در سال 96، درست فردای روز انتخابات که انتخابات ایران صفحه اول روزنامه گاردین بود و روزنامه نیویورک تایمز بود، به رغم اینکه یک تصویر خیلی درجه یکی از ایران جوان و پرنشاط نشون داد، فردا صبحش ترامپ در ریاض بود و قرارداد 400 میلیاردی ایران ستیزش رو شروع کرد. وای به حال اینکه انتخابات بره 50% 53% باشه. من فکر کنم تو سپر سیاسی ایران تنها کسی که الان نگران نامزدها نیست، نگران مشارکت، فقط یکی آقای خامنه ای. بقیه همه دنبال اینن که نامزد خودشون رو برنده کنن و اصلا نگاهشون اینقدر مایاپیک یا به شکلی نزدیک بینه که کل تصویر رو نمیتونن ببینن. سوال من اینه که احمدی نژاد با اون شکلی که گفت، آیا واقعا توان ایجاد تحریم فعال یا غیر فعال داره؟ یعنی توان بیرون کشیدن بخشی از بدنه طرفدارانش رو از مشارکت کنندگان داره یا اینکه نه یک بلوف بود به نظر شما؟ بستگی داره. ببین توی شرایطی وقتی فعلا ببینید مثلا وقتی امروز شما مثلا آقای احمدی نژاد وقتی اومد تو ثبت نام، فضای اون روز ثبت نام تحت تاثیر احمدی نژاد قرار گرفت، درسته؟ اما امروز وقتی یه رقبای دیگه آمدن و یک در واقع چهره های متفاوت و ادبیات در واقع تند و چیزی با هم دیگه کردن، اصلا احمدی نژاد بلا موضوع شد. احمدی نژاد اصلا موضوعیت افتاد، یعنی دیگه اون ارجاع به احمدی نژاد کمرنگ شد. بنابراین وابسته به این هستش که شرایط انتخابات و نوع رقابت های انتخاباتی چگونه شکل بگیره. اگر به حد کافی بتونه از تفاوت ها و تکثر ها و تضاد ها نمایندگی بکنه، سهم احمدی نژاد در تاثیرگذاری کاهش پیدا میکنه. و اگر نه اونجا مثلا این اتفاقات نیفته، خب احمدی نژاد نقشش موثرتر میشه. حالا اگر این دوگانه رئیسی لاریجانی شکل بگیره، به نظرتون احمدی نژاد ترجیحش اینه که رئیسی پیروز شه که شبیه تره به گفتمان خودش؟ اگر هم دقت کرده باشین دو هفته پیش در نزاع بالقوه قالیباف رئیسی، احمدی نژاد به نفع رئیسی وارد شد، درسته؟ آیا الان چی ترجیحش اینه که رئیسی برنده شه؟ احمدی نژاد تصورش این بود که آقای احمدی نژاد تصورش این بود که در اون نطق که رئیسی نمیاد و برابری گفت اونم نمیذارن بیان و یه کسی رو مثل قالیباف که بخوان میارن. و الان که رئیسی آمده، او دو تا مسئله داره، دو تا ملاک بحث داره. یکی که ضدیتش با لاریجانی براش مهمه، موضوعیت داره، و یکیش هم اینه که اگر من در فرایند انتخابات نباشم، وارد کنش یا واکنشی در واقع برای
گفت اونجا دیگه در اون بیانیه هم گفت به نفع کسی یا شورانگیز کردن انتخابات نمی کنم. باید بین ببینیم بین این دوتا اولویت کدوم انتخاب میکنه، چون احمدی یه بازیگر فوق العاده پرگماتیکی هستش، فوق العاده عملگرایی است. یعنی میتونه صبح یه تصمیمی داشته باشه و بعد از ظهر یه تصمیم دیگه ای داشته باشه، ولی این دوتا معیار داره. یعنی اون جدال غریزیش با لاریجانی ها که در واقع تلاش کرد لاریجانی ها رو اون جدال رو به جایگزین قدر کافی هاشمی انجام بکنه. نداده. بالاخره فانکشن احمد اینجا از 92 96 یکیش این بود که خانواده لاریجانی رو به صورت خیلی حد اکثری تضعیف کنه دیگه، درسته؟ بله بله. واقعا خب الان یعنی اون اگر احساس خطر هژمونی کنه که که اون لاریجانی رئیس داشتن از بین جمهور رفته. بشه، اگر او احساس خطر کنه که لاریجانی ممکن رئیس جمهور بشه، خب این براش مسئله ای هست. ولی از اون طرف هم نمیخواد بستری فراهم کنه که دیگران در واقع یا مشارکت سیاسی بره بالا، علی رغم که او صلاحیتش تایید نشد یا کسی مقدمات رئیس جمهور شدن کسی غیر خودشو فراهم کنه. حالا علاوه بین این دو فقط گانه مسئله است. رئیس جمهور شدن رئیسی نیست، مسئله این که رئیسی همپوشانی گفتمانی داره با احمدی نژاد. اگر رئیسی بیاد و موفق شه ولی گفتمان احمدی عدالت نژاد، دیگه صاحب دیگه ای پیدا احمدی میکنه، درسته؟ نژاد شخصی نیستش که سرمایه خودشو در اختیار و خدمت کسی دیگه قرار بده. باشه، این ولی هم اگر چیزی هست بیاد، که بلان. چون شما در مورد گفتمان آزادی و گفتمان عدالت گفتید، اگر رئیسی بیاد به نظرتون نماینده گفتمان عدالت خواهد بود بیشتر هر چیزی دیگه، درسته؟ بله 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 درسته. خب پس دیگه این گفتمان میگم عدالت اون از دست مسئله احمدی نژاد خارج شده دیگه. آره دو تا معیار. یعنی اگر مثلا ببین احمدی نژاد چند تا مسئله داره دیگه. یه ادعا داره که غیر از من کسی نتونست اصلاح طلبا رو شکست بده و جریاناتی که شبیه اصلاح طلبا، یه رکوردی برای خودش میدونه. خب اگر رئیسی این رکورد رو مثلا بزنه، خب او یه وقت کمی از موضوعیت میفته. دوم خود چون دائر مدار و نماینده اورجینال گفتمان عدالت میدونه، با پیروزی رئیسی خب این موقعیت تا حد زیادی به رئیسی منتقل میشه. نکته سومش اینه که او سرمایه ای رو که خودش به دست آورده، معتقده که خودش به دست آورده، اینو به راحتی در اختیار هیچ کس قرار نمیده، تو اون بیانیه هم گفته. و حالا اینا یه طرفه، اون طرفش تضادی است که با لاریجانی داره. اینکه کدام یکی از این دو سو رو تقویت میکنه، در کدوم دو از این دو سو میسته، باید صبر کنیم. چون احمدی نژاد با یک منطق در واقع یک پارچه‌ای که در همه زمان‌ها بهش عمل کنه نیست، خیلی پرگماتیکه، به شرایط نگاه میکنه و بعد متناسب با اون تصمیم میگیره. ولی تا حدی فکر نمی‌کنیم که احمدی نژاد درست بگه و واقعا اون بود که توان پیروزی مقابل اصلاح طلب داشت و اصولگرای کلاسیک این توان رو نداره. این در واقع اگر ایران دو حزبی باشه، اصولگرا اصلاح طلب، اصولگرایان کلاسیک به بر پایه توانایی خودشون امکان پیروزی ندارن، چون همیشه مدافع وضع کلی موجود نظام هستن و فقط اصلاح طلبا هستن که میتونن خودشون اپوزیسیون رو کنن. و همینطور احمدی نژاد اصولگرای کلاسیک نبود، چیزی ورای اون بود، درسته؟ احمدی نژاد به لحاظ تاریخی خب فرق میکنه. سه دوره احمدی نژاد داریم ما. احمدی نژاد خب ما از قبل برای شهردار چون خیلی شدن، طولانی میشه، بفرمایید. آره طولانی میشه دیگه. میخوام بگم احمدی نژاد خیلی شبیه آقای لاریجانی و خیلی شبیه آقای ناطق بود تا قبل از شهردار شدن. یه راست واقعا ارتودکسی بود و کاملا در واقع سمپاتی داشت با لاریجانی، با هنر و ناطق. ولی خب مسیری که پیدا کرد، یعنی سطح قدرت مستقلی در شهرداری تهران پیدا کرد، تونست یه بدنه اجتماعی مستقل از جناح راست پیدا کنه و بعد پیروزیش در انتخابات 84 از اون یه چهره سیاسی مستقلی از اونها ساخت و در واقع آدمی که بود، خب خیلی آدم تشکیلاتی بود آقای احمدی نژاد. هم عضو جمعیت ایثارگران بود، هم عضو جامعه اسلامی مهندسین بود سالهای طولانی. ولی خب وقتی دیگه قدرت مستقل در 84 گیر آورد، دیگه به نفعش نبود که احزاب تقویت بشه. قدرت مستقل آقای امینی عزیز، قدرت مستقل احمدی نژاد به واسطه هوش خودش و فهمش از جامعه به دست آورد. یک جمله احمدی نژاد سال 84 من خاطرم هست که وقتی بهش خیلی توی بدنه اصلاح طلبا این شبهه رو در سطح جامعه پراکندن که اگه احمد نژاد بیاد دوباره گشت ارشاد میذاره، دوباره فشارهای اجتماعی زیاد میکنه، یک تک جمله به دوربین نگاه کرد و گفت مشکل جامعه ما موی 4 تا خانومه و آستین کوتاست. این رو جلیلی اگه بهش بگن ایران از بین میره حاضر نیست بگه، این رو آقای بله. رئیسی هم حاضر نیست بگه. خب برای همین همون موقع سال 84 احمد نژاد باش تونس مقابل هاشمی رفسنجانی طوری بیاد با عبور از خطوط قرمز کلاسیک اصولگرایی تونست جلوش بیاد. بقیه رو بله، یه اصولگرایی دیگه نشون بدید که حاضر بشه این کارو کنه. کنشگری احمدی نژاد غیر از سابقه تاریخیش تو جناح راسته،
ببینید جناح راست کلا در سیاست حتی در دهه 60 هم جناح ضعیفی بود، یعنی مجلس دوم و سوم رو هم جناح چپ برد در انتخابات دیگه، یعنی با یه شعار اسلام آمریکایی مجلس سوم اونا بردن اکثریت شد. کلا این جریان، یعنی شما جامعه روحانیت مبارزه تهران به عنوان کلاسیک ترین گروه و مجمع روحانیون مبارزه تهران به عنوان کلاسیک ترین گروه چپ ببینید، جامعه روحانیت مبارزه تهران بیشتر جنبه های فقهی و تفقه و در واقع کارهای آخوندیشون خوب بود، ولی مجمع روحانیون ظاهرا آخوند بودن ولی بیشتر آدم سیاسی بودن، کارهای سیاسی بلد بودن بکنن. همواره این جنایی که بعدن شده جنای اصولگرا در کار سیاسی ناتوان بوده، یعنی در کار و تنظیم عمل سیاسیش که شما سال 76 مشکلش همینه، سال 92 مشکلش همینه، سال 96 مشکلش همینه، تو برخی از مجالس مشکلش همینه، و بنابراین احمدی نژاد کنشگریش با اونا متفاوت بود ولی اردوگاه سیاسیش با اونا متفاوت نبود، درسته. به تدریج از اونا جدا شد. بله چون حالا میشه گفتش که به شکلی راست جناح راست اصولگرا چون به واسطه بالا روحانیت اومده نگاهش به جامعه از بالا پایین بوده. آیا میتونم اینو بگم نگاه بله. احمد اینجا اصلا مردم‌گرا بوده؟ نگاه بله نگاه مرحوم آقای مهدوی کنی دیگه، اون نگاه ایشون نگاه محافظه‌کاری هستش اصلا، و مثلا ایشون مردم سالاری دینی رو قبول نداشت، معتقد به دین سالاری مردمی بود، حالا اصل نظام مردم سالاری دینی بود ولی ایشون اعتقادی به مردم سالاری دینی نداشت، گفت دین سالاره ولی با مردم هم خوبه، خدمت هم به مردم میکنه. میبینید حالا اون این یه حالا دیدگاه خودش تو دیگه انتخابات هستش نشون میده دیگه، دیگه، تو این انتخاب تو چون مکانیزم‌های انتخاباتی نیازمند فهم اون منطق آره درونی به شکلی به اجتماعی و غیره. حالا از این بگذاریم بحث رو، من یه سوالی که به حرف شما داری خیلی جالب بود، گفتین که سه تا گروه هستن، گروه به شکلی رئیسی که مخالف وضع موجودن، گروه لاریجانی که میخواد بین اینها باشه و گروه اول جهانگیری. سوالی که برای من طرح میشه اینه که خیلی معتقدن جهانگیری و لاریجانی دو تا گروه مختلف نیستن، یه گروه هن و قراره که برای جهانگیری بیاد که برای لاریجانی فضا سازی کنه، قراره که جهانگیری بیاد که جواب چیزهایی رو بده که اصلا لاریجانی مجبور نشه جواب اونها رو بده. اگر خاطرتون باشه سال 92 آقای ولایتی اومد و آقای ولایتی فضایی ساخت که روحانی توش تونست نفس بکشه، درسته؟ بله به نظر آیا فکر نمی‌کنین که جهانگیری و لاریجانی مکمل و متمم همدیگه هستن؟ میتونن تو کارکرد و نتایج متمم باشن و میتونن نباشن. یک بار این است که تو نتایج و کارکرد اینجوریه، مثلا آقای ولایتی با آقای روحانی جنبندی نکرده بودن که، ولی آقای ولایتی نوعی کنشی ایجاد کرد که به نفع روحانی تمام شد. این دو تا مسئله هستش. آقای جهانگیری که آمده به نظر من این هم یه ایرادی هستش که یه کسی که تمام قد نماینده وضع موجود، معاول اول رئیس جمهوره، خب از وضع موجود که جامعه ناراضیه بخواد بگه منم ناراضیم، خب بگم تو که معاول اول بودی، بگه من ناراضی نیستم، میگن چه قابل دفاعیه. بنابراین کاندیداتوری جهانگیری مزیتی برای جناح منتقد وضع موجوده، همچنانی که جلیلی یه مزیتی برای کاندیداتوری جناح در واقع رقبای منتقدین وضع موجوده. یعنی پس ما اگر مثلا تو جناح منتقدین وضع موجود باشیم، اگر زرنگ باشیم و عمل سیاسی رو خوب تنظیم کنیم، باید بتونیم سیبل اسیر جهانگیری قرار بدیم تا حد ممکن لاریجانی رو از بازی دور نگه داریم. اون طرفم بهتره که جلیلی رو در سیبل قرار بده و امکان کنشگری و تاثیرگذاری یا مزیت‌های رئیسی رو به حاشیه ببره. ببین الان جهانگیری این چیزی که الان در نطق انتخاباتیش گفت، خب یک کمدی تراژدیک بود دیگه، یعنی کسی اومد گفت مردم خیلی شما وضعتون بده، برای مردم گریه کرد، بعد خودش مسئول و نماینده به وجود آمده وضع وجوده. یعنی وقتی دیگه خیلی در واقع مضحکه بشه مسئله سیاست و امر سیاسی، چنین رخدادی ایجاد میشه. این خیلی مهمه که شما توان سیاسی تو خوب بتونی تعریف کنی، بتونی در واقع نقطه نزاع رو به نفع محدودیت های طرف مقابل و امتیازهای خودت تعریف کنی. اینا خیلی کنشگران است، چیزی که در احمدی نژاد بود. مسئله میشه جهانگیری. خب جهانگیری خب میدونه با اومدنش کلی پرونده رو باز میکنه، پرونده ارزهای نیمایی رو باز میکنه، پرونده آبان 98 رو باز میکنه. چرا اومده خودش رو خب سیبل کنه به نظرتون؟ بنابراین نه اومده سیب کنه، رو معجزه اصولگرایی به نظرم حساب کرده.
رو معجزه اصولگرایی حساب کرده، رو خطای طرف مقابل گفته، خلاصه چون تجربهشون رو دارن دیگه. صدای من هست؟ صدای شما بله هستش، هستش. حالا میخوام حالا بگم اونجا اونا رو خطای طرف مقابل زیاد حساب میکنن و اینم غیر واقعی نیست. شما در مناظرات سال شما فکر میکنید که 96 تقسیم کاری هستش؟ شما فکر میکنید نه، لازم اومدن لزومن جهانگیری تقبل تقسیم از من جهانگیری لزومن جهانگیری رأی منفی ببین، بسیار اگرم بالا تقسیمی کاری جهانگیری باشه، از نظر من خودشو قربانی کرده توی این با اومدن اگر تقسیمی فداکاری کاری کرده هم جهانگیری. باشه، ببین اگرم تقسیمی کاری باشه، اون جهانگیری به درد لاریجانی زیاد نمیخوره، چون ضربه پذیریش خیلی بالاست، چون میتونن نقطه تمرکز انتخابات رو جهانگیری بذارن و او رو از نقطه نزاد حذفش کنن. و شما میدونی که تو انتخابات اون چه که مهمه اینه که تو طرف نزاع باشی. در درجه اول باید انتخابات رو جوری، قاعده بازی رو جوری جلو ببری که طرف نزاع بشی. مثلا در 84 احمدی‌نژاد چیکار کرد؟ احمدی‌نژاد تلاش کرد اول طرف نزاع بشه، یعنی نقطه نزاع رو عدالت و فساد گذاشت، گوش میدید، که طرف نزاع بشه، که بعد دیگه لاریجانی و اینا نمیتونستن طرف عدالت نمایندگی کنن مثل احمدی نژاد، که اون برام فساد آقای هاشمی میافتاد، میدونید. بنابراین آقای اگرم بخوان اونا ازش استفاده بکنن، این انتخاب خوبی نیست. خب پس من سوال اینه، آقای برای چی لار اومده پس جهانگیری؟ پس جهانگیری برای چی اومده؟ جانگیری میگم که اون روی خطای این طرف حساب کرده. نه دیگه بالاخره اونا هم اونقدر سیاست ورزی کردم، میگم این برای من شخصا سوالی که چرا باید کسی که میدونم با اومدنش پرونده های حمله به 8 سال روحانی باشه رو بیارن. شخصا من فکر میکنم که فکر خب میکنم که همین همه دیگه، تیم همین ها به نکته سمت ای که جهانگیری شما میره میگید و لاریجانی در نشون امان میمونه، بدید درسته؟ همین. خب هم اصلا لاریانی از بازی خارج میشه اونجوری، ببین اصلا از تو نقطه نزاع اول نباید خارج بشی، اول با طرفیت داشته باشی بعد بازی رو ببری. اگر با جهانگیری بیاد، ما جهانگیری طرف نزاع کنیم، مثلا لاریجانی تو بازی قرار نمیگیره، از بازی خارج میشه. بسیار. بنابراین حالا آمدن آقای چون جهانگیری شما یه به جدید امتیاز برای اون طرف. ولی ببین تو 96 هم همین مشکل بود، تو 96 آمدن جهانگیری به نفع جناح منتقد بود، ولی قادر نبود استفاده کنه، قادر نبود استفاده بکنه. ببینید این مهمه، چون به هر حال من تو سال 96 هم طرف مشورت آقای قالیباف بودم، هم طرف مشورت آقای رئیسی بودم دیگه، یه ذره از نمای نزدیکم میدونم مسائل چیه و میدونستم که ضربه پذیری اینا کجاست و اینا درست اتفاقا رئیسی و قالیباف گارد رقابت جایی بردن که در واقع میدون دادن به جهانگیری، در حالی که اونا با جهانگیری رو از بازی کنار میذاشتن و نقطه نزاع رو فقط با روحانی تعریف میکردن، میدانداری بهش نمیدادن. ولی اینا اشکالشون این بود، تقابل رو میبردن، او اجازه حمله پیدا میکرد. اینا دیگه ذره کنشگری سیاسی و اینا ذره کارش پیچیده است دیگه. بسیار. حالا حالا چون جزده. شما به جلیلی، من نمیخوام به قول معروف دیول ادوکیت یا وکیل مدافع به طرف مقابلشم، ولی حالا ادعی که از اومدن جلیلی خوشحالم، میگن که جلیلی تنها کسی در سفر سیاسی ایرانه که میتونه از بحث برجام سربلند بیاد بیرون، بگه من از روز اول بهتون گفتم برجام خطا بود و برای همین دقیقا میتونه، چون آقای رئیسی نمیتونه، آقای رئیسی، آقای قالیباف همشون به شکلی سال 96 از برجام حمایت کردن، ولی جلیلی میتونه بیاد و روی نزاع سیاست خارجی، خارج و داخل، تا میتونه این به قول معروف اعتبارش و کردیتش رو کشف کنه اینجا، نقد کنه، درسته؟ و به این شکل به لاریجانی، به همه کسایی که به شکلی میخوان بحث رو به خارج ببرن و مذاکره ببرن، آقای لاریجانی ما میدونیم بالاخره نماینده مذاکره عاقلانه و خردورزانه با غرب و شرق دیگه، میتونه با همه اونها حمله رو انجام بده و این فضا رو برای رئیسی هم باز کنه. آیا فکر نمی‌کنید که اومدنش کمک می‌کنه؟ این همون نقش، من این فقط بگم، یعنی احساس این بودش امروز صبح که رئیسی تنهاست و اون طرف به شکلی جهانگیری رو داره، اون ور چه میدونم آره غیر از لاریجانی 4-5 شخصیت داره و این طرف هیچ کس رو نداره، رئیسی یک نفره و همه میرن روی رئیسی، رئیسی به قول معروف ببین حمله میکنن. برای اینکه مسئله ببین آقای جلیلی در سال 92، چون آقای جلیلی نماینده مذاکرات دیگه، ببین آقای جلیلی نماینده در واقع عدم توافقه، 6 سال مذاکره کننده بوده، برخی از تحریم های مهم تو دوره ایشون اصلا تصویب شده. بنابراین اینجا میدانی باز میشه که لاریجانی و دولت بیان سراغ آقای جلیلی، بگم بابا برجام که ما رفتیم حد اکثر قوز بالای قوزه،
اگر اون تحریم ها نبود، تحریم های مالی و بانکی در واقع در بهمن 90 نبود، فضای اقتصادی ما متزلزل نمیشد، ما با سطح قدرت بالاتری مذاکره میکردیم. افکار عمومی اگر بهش بگیم که مسیری که حالا ظریف هم که مسیری که رفت برجام یا بگیم یک توافق نافرجام بود یا توافق بد بود دیگه، اون طرفش هم جلیلی عدم توافقه، عدم توافق برتری بر برجام یا برجام نافرجام خیلی نداره، یعنی خیلی مزیت براش ایجاد نمیکنه. و به صحنه اجتماعی نگاه کنید، اگر ظریف اگر در انتخابات بود و ظریف و جلیلی مثلا جامعه قرار بود بین ظریف و جلیلی انتخاب کنه، همه این حرفایی که آقای جلیلی هم میتونه بزنه بزنه، چشمانداز جامعه یا قضاوت جامعه که چیز فنی و جزئی نیست، که جامعه میفهمه که آقا ما مشکلاتی تو سیاست خارجی داریم، تحریم داریم و مشکلات اقتصادی نتیجه تحریمه. از طریق آقای جلیلی مطمئنه که مسیری برای حل و فصل مذاکرات و توافق نیست، اون راه مسدوده. بسیار خوب. من فقط اینو بگم، کسایی که دارن نگاه میکنن حدود 1600 نفر هنوز با ما هستن، خیلی خیلی دیر وقتی حس میکنم که ساعت بعد 1:30 تهران باشه، ما تا 4-5 دقیقه دیگه امیدوارم که بتونیم بحث رو جمع کنیم با آقای پرویز امینی، نویسنده کتاب جامعه شناسی 22 خرداد و از مشاوران آقای قالیباف و آقای رئیسی در انتخابات 1396 و از تحلیلگران سیاسی هستیم. آقای امینی، حالا پس شما چون اطرافیان جلیلی احساس میکنن که الان وقتی که ما میتونیم سربلند چیم و وقت اینه که بریم بگیم که ما راست میگفتیم 92 و اگه به حرف ما گوش کرده بودین، حالا اب نداره سال 92 خطا کردیم، میبخشیمتون، بیاین و جبران کنید. شما احساس نمیکنید پس جامعه روی بحث توافق و عدم توافق اصلا جامعه گارد کلانش؟ ببین آقای جلیلی ویژگی هایی داره که میتونه بدن ایدئولوژی حزب الله رو به خودش چی کنه، همراه کنه. خب این ویژگی در رئیسی هست دیگه، چون که 100 آمد 90 هم پیش ماست، رئیسی اینا رو داره. و فقط اون چی که مشکله اینه که آراء منفی و ضریب منفی که جلیلی داره میتونه دائر مدار منازعات انتخاباتی بشه و به آقای رئیسی سرایت پیدا کنه. میدونید؟ نه، به نظر میاد شما خاطره تلخ سال 92 رو خیلی جدی میگیرید، یعنی فکر میکنید که الان جلیلی اومده تا آخر بمونه. اگر جلیلی بیاد که فضا سازی کنه تو مناظره ها و لحظه آخر به نفع رئیسی کنار بره چی؟ خب الان شما وقتی بیاد تو منازعات انتخاباتی طرف نزاع انتخاباتی بشه، آقای رئیسی از بازی در حاشیه قرار بگیره، اون وقت اصلا عملیات انتخاباتی یه مسیر دیگه ای میره. اون خیلی مکانیکی نیست که ما همینجور بریم تو انتخابات بعد آخرش بیایم بیرون. کل فضا و فرایند و اولاد الان آقای لاریجانی در رقابت با آقای جلیلی مزیت داره یا در رقابت با آقای رئیسی مزیت داره؟ خب مزیتش در نسبت با جلیلی بیشتر است تا نسبت با آقای رئیسی، و میتونه کرد و کار انتخابات رو اونجوری سازمان بده. اینجوری نیست که شما بتونید این میزان انتخابگری رو داشته باشید، چون ساختار و شاکله انتخابات هول و هوش یه سری موضوعات و مسائل شکل میگیره و شما درون اون مجبور به کنشگری هستید، بنابراین اون نگاه فیزیکی نمیشه بهش مثلا داشتش. آیا امینی ببین، ولی واقعیت اینه که نوار ظریف چیز نشون داد، نوار ظریف نشون داد که چه بخوایم چه نخوایم شکاف حول سیاست خارجی شکاف عمیق در جامعه ایرانی، همونطور که برگزیت انگلیس رو به دو نیم تقسیم میکنه. من نمیدونم واقعا همسایم طرفدار برگزیت یا مخالفشه، به نظر میاد که واقعا نیمی از جامعه ایران به شدت معتقده که راه ظریف راه درسته و نیمی خب مخالفه. و اگر این سوال، اگه واقعا پس اگه این نزاع به انتخابات و مناظره بکشه، خب رئیسی توان پاسخدهی نداره، این تخصصش روی سیاست خارجی نیستش. آقای جلیلی طرفداراش میگن آقای جلیلی نمیتونه کسی باشه که به شکلی اون طرف رو خورد میکنه و جوابشون رو میده و به شکلی اجازه میده کسی رئیسی هم سربلند بیرون بیاد از این منازعه. حالا اونها یه مناسبات دیگری داره که شما وقتی میخوای محیط سیاست شکل بدی باید ببینی مزیت‌هات کجاست، انتخابات کجا سازمان بدی. بنابراین اگر شما تو سیاست خارجی نتیجتاً همون که شما گفتید در واقع یه ساختاری داری که از نظر اجتماعی چندان در واقع توش اکثریت که نداری، ولی اگه گفتمان عدالت و نابرابری ها شکاف ها تبعیض ها فساد رو مسئله کردی، میتونی اکثریت بگیری و نزاع انتخابات رو هول و هوش اون شکل بدی. و بعدم آقای لاریجانی در
در واقع آدم دست و پا بسته ای نیست تو سیاست خارجی، که خودش مذاکره کننده ارشد ایران بوده و بهترین دوره مذاکرات هم دوره آقای لاریجانی میدونن تو مذاکرات هسته‌ای. بنابراین او مزیت پیدا میکنه. اصلا اینکه این موضوع موضوع نزاع بشه، خودش آقای لاریجانی رو موضوع نزاع هستش، موضوع نزاع نمیشه. به نظر شما، به نظر شما مسئله هسته‌ای و مسئله مذاکره یا نبرد داخل خارج به خود به صورت خود به خود و به صورت بدون دوپینگ اضافی یکی از منازعه های اصلی نیست؟ خودتون هم گفتین دیگه، بستگی داره، شدت و ضعفش مهم. مشکل اینه که نظر اول بشه، شدت و ضعفش مهم. مثلا آقای ظریف اگر در انتخابات باشه این نزاع خیلی نیرومند میشه، اگر آقای جلیلی هم قطب مقابلش باشه نزاع خیلی نیرومند میشه، ولی به میزانی که اینا نباشن امکان شکل دادن به اون نزاع هم ضعیف‌تر میشه و امکان شکل دادن به نزاعهای آلترناتیو به وجود میاد. یه چیز صفر و صدی نیست، بخشش ساختاری، بخشش هم به کنش شما مربوطه. ولی اگر شما به لحاظ ساختاری نزاع را قوی کردی، اون وقت دامنه کنشگریت هم در اون چارچوب تربیش هست. آقای رئیسی از بازی چی میشه؟ خارج میشه دیگه، برای که کاندیدای در واقع اصلی که خودتون شما میگید معتقدید که اون کاندیدای اصلی آقای رئیسیه دیگه، اونا آدم کمک کنه، اصلا کاندیدای اصلی از بازیت خارج میشه، از موضوع نزاع خارج میشه. حالا من این سوالو میکنم دیگه از لاریجانی، خودشون یه سوال نهایی دارم دیگه. یه چیزی که لاریجانی تا کجا میتونه پیش بره؟ چون همین که گفتین یکی از مزیت‌های لاریجانی اینه که تعاملگره، میتونه با بقیه نهادها کار کنه و آدم تنش‌زایی نیست، و حالا اگه بخواد برای گرفتن رأی اجتماعی فضا رو هی تندتر کنه، به نظر تو کجا میتونه جلو بره؟ یعنی این روند تند کردن رو تا کجا حاضر ادامه بده به خاطر تحریج نیروی اجتماعی پشت اصلاح طلبا؟ بستگی داره، بازخوردهای اجتماعی خیلی و چه نسبتی تو انتخابات بر اساس دیدید. مثلا شما ببینید آقای مهندس موسوی وقتی سال 88 انتخابات رو شروع کرد، از کجا شروع کرد؟ از مسجد حجت در نازیاباد، یعنی از پایگاه مذهب و پایگاه مستضعفین. ولی وقتی نتونست فضای انتخابات رو اداره کنه، یعنی حرفای او، کنشهای او به در واقع به هدف مخاطب اصابت نمی کرد، پایان انتخابات آرایش تو شمال شهر بود و سکولارها. بنابراین بخش زیادی از این که بازیگر کجاش چه کاری میکنه، چه کنشی میکنه، به بازخوردهای اجتماعی و دیسکورسی که تو انتخابات و ساختاری که تو انتخابات شکل میگیره. باید ببینیم چه نوع صورتبندی هایی تو انتخابات شکل میگیره، چه نوع اکت هایی در واقع سازمان پیدا میکنه و واکنش های اجتماعی چی میشن. یعنی بخشی از کار در اختیار کنشگران انتخابات نیست، خود فضای شکل گرفته در انتخابات به کنش در واقع شکل میده. بسیار خب. خیلی میگن که در حالی که رئیسی و جهانگیری و لاریجانی دارن با همدیگه دعوا میکنن و به شکلی همدیگه رو رسوا میکنن و فضا رو شدید میکنن، افرادی مثل پزشکیان یا رضایی، محسن رضایی میتونن بیان و برنده باشن. آیا نگاه به نظرتون خیلی عوامانه است که نه. ممکنه نگاه اصلا وارد اون نزاهای اصلی نشه؟ نه اصلا اینا شانس خیلی ضعیفی دارن و مثلا اینا قادر نیستن، چون هیچ گفتمانی رو نمایندگی نمی کنن، تو پایگاه های ایدئولوژیک آدم درجه اول نیستن، برای اصلا اون نقطه نزاهای اصلی نمیتونن شکل بدن. اینا فقط میتونن تضعیفگر و تقویتگر این دوتا جناح باشن، بعض موجود منتقدین بعد موجود. آیا پزشکیان روی نزاعه به شکلی عدالت، شفافیت، فساد، عدالت و فساد خب خیلی جدی وارد شده دیگه، درسته؟ خب روی این بحث میاد، اگر میاد در واقع اون جریان منتقد وضع موجود رو میتونه تضعیف کنه، نقش ایفا کنه، یا آقای زرقامی میتونه نقش ایفا کنه. اینا خیلی به نفع خودشون نمیتونن کاری بکنن. بسیار خب. چون چند تا سوال هم بودش، من این سوال آخر، چون اینترنت شما هم دیگه اونقدر جواب نمیده. سعید محمد، چیزی که حداقل بخشی از بدنه جوانه، حالا حزب اللهی هم بهش علاقمنده، آیا شانسی برای عبور از تعیین صلاحیت ها داره؟ من دشوار میدونم، سخت میدونم این اتفاق بیفته براش. سوال پایانی پایانی، و از شما میخوام یه قولی بگیرم که باز هم تا انتخابات
بیایم و حالا با اینترنت بهتر و مهیاتر رو در فضای که از قبل آماده کنیم و باز هم این بحث رو ادامه بدیم حداقل دو سه بار دیگه. و این سوال نهایی، تا اینجای کار به نظرتون در پایان انتخابات 1400 آقای بشید کلیت نظام برنده خواهد بود یا بازنده؟ یعنی هزینه ای که خواهد شد مثل 88 مثل 92 افشاگری ها رسواگری ها و غیره، نظام برنده است بازنده بستگی داره دیگه. بس اگه ببینید مردم سالاری ما جدی بگیریم، مبنان به مردم سالاری معتقد باشیم و بعد یکی از شیوه های در واقع ظهور و بروز مردم سالاری انتخابات بدونیم، اینا رو باور داشته باشیم و بعد اینا رو قاعده مندش کنیم، نهاد مندش کنیم. الان شما اشاره کردید این ثبت نامی که روز آخر شد علتش چیه؟ علتش فروپاشی نهاد سیاسته، یعنی یه نهاد سیاستی که بتونه عمل سیاسی رو کنترل کنه، تنظیم کنه وجود نداره. یعنی گروه ها و احزاب سیاسی، هر کسی دلش خواست اومد کاندیدا شد. یعنی ما باید بریم سازمان، یعنی تو وقت شما تو بحث‌های گذار به دموکراسی، گذار به مردم سالاری، یه بخشش گذار از ما قبل دموکراسی به ما بعد دموکراسی دارید، عبور از نظام‌های اقتدارگرا، یه بحثی هم تحکیم مردم سالاری دارید. یکی از شروط تحکیم مردم سالاری نهادمند و نهادینه شدن مردم سالاریه، یعنی ساختارها و نهادهایی که قوام بخش مردم سالاری هستن صورتبندی نهادینه پیدا کنن. رسانه ها، مطبوعات، جامعه مدنی، قوه قضاییه مستقل، احزاب، اینا در واقع موقعیت های نهادی در واقع دموکراسی هستن. این ثبت نامایی که روز آخر شد یعنی اون صورتبندی های نهادی که قوام بخش دموکراسی باشن، دموکراسی در یه قاعده پیش ببرن، معلوم سوس و ضعیف هستش. بسیار خب، خیلی خیلی ممنون آقای امینی، امیدوارم که این حالا آغازی بشه و باز هم با هم دیگه گفتگو کنیم. خیلی خیلی لطف کردین، شب همه شما بخیر و 1420 نفرم الان با اینکه ساعت تقریبا 2 صبح همچنان همراه ما هستن و واقعا ممنون. امیدوارم که از مخاطبان تشکر کنم، از حضرت سالی هم تشکر کنم. لطف کردید، شب بخیر، خداحافظ. شما شب شما هم بخیر، قربان شما.